بیماری آلزایمر نوعی اختلال عصبیه که باعث مرگ سلولهای مغزی و از دست رفتن حافظه میشه. علت: به وجود اومدن آلزایمر در بیشتر افراد میتونه ترکیبی از عوامل ژنتیکی، پیری، سبک زندگی و عوامل محیطی باشه که همه اینا با گذشت زمان روی مغز تأثیر میذارن. اگرچه علت آلزایمر هنوز به طور کامل شناخته نشده، اما تأثیر اون روی مغز کاملا روشنه. حتما تا انتهای این ویدیو با من همراه باش تا گزینه‌های درمانی رو هم بهت بگم. بیماری آلزایمر به سلولهای مغزی آسیب میزنه و اونها رو از بین میبره. مغز مبتلا به آلزایمر سلولهای بسیار کمتری داره و همینطور ارتباطات محدودتری بین این سلولها برقرارن تا یه مغز سالم و غیر آلزایمری. هرچی سلولهای مغزی بیشتر و بیشتر بمیرن، مغز آلزایمری کوچک و کوچکتر میشه. هنگامی که بافت مغز درگیر آلزایمر رو زیر میکروسکوپ بررسی میکنیم، دو نوع ناهنجاری قابل مشاهده هستند که از علائم برجسته این بیماری محسوب میشن: پلاک ها و گره خوردگی ها. پلاک ها توده های پروتئینی به نام بتا آمیلوید ممکنه به چند روش به سلول های مغزی آسیب بزنن و اونا رو از بین ببرن. از جمله کارشون ایجاد تداخل در ارتباط سلول با سلوله. گره خوردگی ها: سلول های مغزی برای حمل مواد مغذی و سایر مواد ضروری از یک سیستم پشتیبانی و حمل و نقل داخلی استفاده میکنن. این سیستم ساختار طبیعی و پروتئینی داره. حالا با آلزایمر این سیستم دچار پیچ و تاب‌های غیر طبیعی میشه و خب طبیعتاً به مرگ سلول‌های مغزی سرعت میبخشه. علائم و نشانه ها: اگر تا الان من رو در یوتیوب دنبال نکردی، همین الان سابسکرایب کن تا پاسخ بسیاری از سوالات پزشکی تو در صفحه من به رایگان پیدا کنی. سابسکرایب کردن فقط 5 ثانیه طول میکشه. ممنونم ازت. به طور کلی علائم بیماری آلزایمر به 3 گروه اصلی تقسیم میشن: علائم اولیه، علائم میانی و علائم در مراحل پیشرفته تر بیماری آلزایمر. در مراحل اولیه علامت اصلی بیماری آلزایمر فقدان حافظه است. به عنوان مثال، کسی که مبتلا به بیماری آلزایمر اولیه هستش ممکنه که مکالمات و یا وقایعی که اخیراً اتفاق افتادن رو فراموش بکنه. یادش بره چی رو کجا گذاشته. اسم مکان و اشیا رو فراموش بکنه. در طرح کلمه درست مشکل داشته باشه. و همینطور پشت سر هم یک سوال رو ازتون بپرسه. در قدرت تصمیم گیری و قضاوت مشکل داشته باشه. و در انجام کارهای جدیدی که قبلا انجام نداده احساس تردید بکنه. علائم میانی: همونطور که بیماری آلزایمر توسعه پیدا میکنه، مشکلات حافظه‌ای بدتر میشن. گمراهی و سرگردومی بیشتر میشه. مثلا زمان رو قاطی میکنه فرد. رفتار بیمار وسواسی و تکراری میشه. توهم در بیمار آلزایمری به وجود میاد و بیمار به سمت پارانویدی شدن پیش میره. به اونایی که ازش مراقبت میکنن یا اعضای خانوادهش مشکوک میشه. مشکلات گفتار و زبان درش به وجود میاد که بهش افیژیا میگن. متاسفانه این پایان علائم در دوره میانی آلزایمر نیست و بیمار با خواب آشفته، تغییر در خلق و خو مثل مودی شدن، افسردگی و احساس اضطراب، ناامیدی و دشواری در انجام کارهای خاص مثل سنجش مسافت هم دست و پنجه نرم میکنه. در این مرحله از بیماری، بیمار آلزایمری ممکنه توهم شنیدن صداها و دیدن چیزهایی رو داشته باشه
که بقیه قادر به شنیدن و یا دیدنشون نیستن. این یعنی همون hallucination. علائم در مراحل پیشرفته‌تر بیماری آلزایمر. در مراحل پیشرفته‌تر بیماری آلزایمر علائم بیماری شدیدتر میشن. این نه تنها فرد بیمار رو اذیت میکنه که همینطور برای اطرافیان بیمار هم ناراحت کننده خواهد بود. این علائم شامل مشکل در غذا خوردن و بلعیدن که به دیسفیژیا معروفه. ناتوانی در راه رفتن بدون کمک، کاهش وزن، بی اختیاری در دفع ادرار و مدفوع، کاهش تدریجی قدرت گفتار و مشکلات قابل توجه در حافظه کوتاه مدت و بلند مدت. در مراحل پیشرفته آلزایمر بیمار به مراقبت تمام وقت برای غذا خوردن، راه رفتن و انجام کارهای شخصیش نیاز داره. تشخیص: هیچ تک آزمایشی برای تشخیص بیماری آلزایمر وجود نداره. بنابراین قبل از تشخیص سابقه پزشکی و عملکرد عصبی فرد مورد بررسی قرار داده میشه. این یعنی تعادل، حواس و رفلکس های بیمار بررسی میشه و بعدش سایر ارزیابی ها مثل آزمایش خون و ادرار، CT اسکن یا MRI مغز انجام میشه. درمان: اگر تا الان این ویدیو رو لایک نکردی حتما همین الان لایکش کن که این بهترین راه برای نشون دادن رضایتت از این ویدیوه. و همینطور نقد خودت رو اون پایین درج کن تا در بهتر شدن ویدیوها از انتقادت استفاده کنم. داروهای فعلی آلزایمر میتونن برای مدتی با علائم حافظه‌ای و سایر تغییرات شناختی کمک کنن. در حال حاضر دو نوع دارو برای درمان علائم شناختی استفاده میشه. کالینستریز اینهیبیتورز. این داروها منجر به افزایش سطح ارتباط سلول با سلول میشن. این کارو با تولید اون استیل کولینی که بر اثر بیماری آلزایمر در مغز از بین رفته انجام میدن. ممنتین یا نامندا. این دارو روند پیشرفت علائم رو در مراحل میانی تا پیشرفته بیماری آلزایمر کند میکنه. گاهی اوقات در ترکیب با کالینستریز اینهیبیتور استفاده میشه. عوارض جانبیش ممکنه شامل یبوست، سرگیجه و سردرد باشه. حالا بریم راجع به اون غذاها و رژیمایی که به بهبود آلزایمر کمک میکنن صحبت کنیم. حداقل 3 وعده غلات کامل در روز. استفاده از سبزیجات و سالاد حداقل 6 بار در هفته. حداقل 2 بار در هفته توت خورده بشه. گوشت قرمز کمتر از 4 بار در هفته. حداقل هفته 1 بار ماهی بخورید. مرغ حداقل 2 بار در هفته. لوبیا بیشتر از 3 بار در هفته. آجیل حداقل 5 بار در هفته. غذاهای سرخ شده یا فست فود کمتر از 1 بار در هفته. عمدتاً روغن زیتون برای پخت و پز استفاده بشه. و در آخر کمتر از 1 وعده پنیر در هفته. یادت نره این ویدیو رو لایک کنی و میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست و آشناهات بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. خودت هم اگر خدایی نکرده مریض احواری این زیر برام بنویس مشکل تو. یه تشخیص رایگان از من هدیه به تو. بدرود.